رابطهای کامپیوتری مغزی جهان رو برای همیشه تغییر میده، اما نه به دلایلی که ممکنه انتظار داشته باشی. آینده رابطهای کامپیوتری مغز یا BCI ها خیلی جالب و پر از امکانات جدیده. این تکنولوژی داره سریع پیشرفت میکنه و میتونه زندگی خیلی‌ها رو عوض کنه. مثلا افرادی که نمیتونن حرکت کنن با فکرشون میتونن دستگاه‌ها و پروتزها رو کنترل کنن یا حتی به درمان بیماری‌های عصبی کمک کنه. فکرشو بکن فقط با ذهن بتونی بازی کنی یا بری توی اینترنت. با پیشرفت هوش مصنوعی و فناوری‌های جدید، BCI ها قرار خیلی پیچیده‌تر و در دسترس‌تر بشه و شاید یه روزی بشه جزئی از زندگی روزمره ما. انسان‌ها دارن ذهناشون رو به هوش‌های مصنوعی عمومی متصل می‌کنن. رابطه‌های پیشرفته مغز و کامپیوتر حالا امکان ارتباط دو طرفه بدون مشکل بین مغز انسان و هوش مصنوعی رو فراهم کردن که این باعث دسترسی آنی به حجم عظیمی از اطلاعات، قابلیت‌های حل مسئله و منابع خلاقانه میشه. این ادغام‌ها دارن رشته‌هایی مثل تحقیقات علمی، توسعه نرم افزار، کارآفرینی و هنر رو متحول میکنن. وقتی انسان‌ها ذهنشون رو به هوش مصنوعی متصل میکنن، میتونن تو آزمون‌های هوش نمره کامل بگیرن. این به این دلیله که میتونن دنیا رو به صورت ریاضی ببینن. این شامل اندازه‌گیری اشیا در محیطشون در لحظه و ایجاد مجموعه داده‌های جدید به طور مداوم میشه. این باعث میشه این افراد الگوها رو ببینن و مفاهیم رو به صورت آماری تحلیل کنن، به طوری که برای انسان‌های معمولی ممکن نیست. و افرادی که قابلیت‌های پیشرفته دارن به طور مداوم از توضیح‌های احتمالی برای پیشبینی وقایع در آینده نزدیک استفاده می‌کنن. رابطه‌های مغز و کامپیوتر معمولاً به شکل دستگاه‌هایی هستند که روی سرت نصب می‌کنی. همچنین به شکل نانوبات‌هایی هستند که می‌تونی به صورت قرص مصرف کنی. میلیاردها از این نانوبات‌ها در مویرگ‌های مغز کاربران گردش می‌کنند و به صورت بیسیم توسط کامپیوترهای خارجی کنترل میشن. بعضی از محققان دارن ذهنشون رو به هوش‌های مصنوعی فوق هوشمند متصل میکنن. نتایج انقدر شگفت انگیزه که برخی کشورها دارن این قابلیت رو تا وقتی که همه مسائل ایمنی حل نشه برای عموم مردم ممنوع میکنن. واقعیت مجازی کاملا فراگیر حالا یه صنعت بزرگ شده. کاربران به محیط‌های مجازی فوتورئالیستیک و تعاملی منتقل میشن که همه حساشون رو درگیر میکنه و بهشون اجازه میده سناریوهای واقعی رو تجربه کنن. مثلا گیمرها میتونن در شبیه سازی‌های بسیار واقع گرایانه شرکت کنن که در اون حس فیزیکی دنیای بازی رو به طور کامل تجربه میکنن. این ویژگی به سرعت تو ژانرهای بازی جهانباز، فانتزی، نقش‌آفرینی و ترسناک محبوب میشه. علاوه بر این خیلی از دنیاهای بازی حالا شخصیت‌های باهوش عمومی دارن. اونها میتونن به روش‌های انسانی با بازیکنان و شخصیت‌های دیگه در محیط‌های مجازی پایدار تعامل کنن. واقعیت مجازی کاملا فراگیر همچنین به کارمندان دورکار اجازه میده که در جلسات مجازی در محیط‌های فوتورئالیستیک شرکت کنن. این یه پیشرفت بزرگ نسبت به چیزی هست که در دهه 2020 ممکن بود. در همین حال یه صنعت جدید مهارت آموزی در حال ظهور هست که کاربران میتونن حرکاتشون رو توسط هوش مصنوعی در محیط‌های مجازی کنترل کنن، در حالی که وظایف پیچیده‌ای را انجام میدن. این سبک آموزش به کاربران اجازه میده که با انجام این فعالیت‌ها و هماهنگی دست و چشم درگیر بشن و به اونها عادت کنن. نمونه‌هایی از فعالیت‌هایی که افراد حالا سریعتر از همیشه یاد میگیرن شامل پرواز با هواپیما، تعمیرات الکترونیک و استفاده از هنرهای رسمی برای مبارزه با حریفان قوی میشه. انسان‌ها ذهنشون رو به اینترنت وصل میکنن. به لطف رابطه‌های مغز و کامپیوتر، انسان‌ها دسترسی دائمی به اطلاعات در حجم پتابایت‌ها پیدا میکنن و حافظه‌شون رو میلیون‌ها بار افزایش میدن. با استفاده از افکارشون میتونن اطلاعات رو از هزاران وبسایت به سرعت خلاصه کنن. این موضوع امکانی به افراد میده که به سرعت به سوالات در مورد بیشتر موضوعات پاسخ بدن. افراد میتونن هر مفهومی رو از صدها زاویه مختلف ببینن
و این بهشون کمک میکنه که تصمیمات پیچیده‌ای بگیرن که برای بیشتر انسان‌ها غیر ممکنه. لنزهای واقعیت افزوده اغلب با این رابطهای مغز و کامپیوتر و اینترنت یکپارچه میشن و به کاربران اجازه میده که تصاویر، ویدیوهای زنده و شاخصهای بصری رو به صورت ریل تایم یا همون زمان واقعی ببینن. افراد تاجر اطلاعات لحظه‌ای رو از سازمان‌های خبری جهانی، بازارهای سهام و پایگاه‌های داده تراکنشی شرکتاشون دریافت میکنن. برنامه‌نویسان کامپیوتری که هزاران مایل از هم دور هستن میتونن با استفاده از افکارشون کد برنامه‌هاشون رو با هم به اشتراک بذارن. این قابلیت صنعت پرداخت رو هم برای همیشه تغییر میده. افراد میتونن محصولات و خدمات رو در اینترنت، محیط‌های مجازی و فروشگاه‌های خرده فروشی با استفاده از سیگنال‌های مغزشون خریداری کنن. تلپاتی مقدماتی حالا ممکن شده. کاربران میتونن افکار، احساسات و ایده هاشون رو به طور مستقیم به ذهن یه نفر دیگه منتقل کنن. تا وقتی که از کلمات و جملات ساده استفاده میکنن. اونا میتونن به صورت تلپاتی با همدیگه از طریق اینترنت و توی محیط‌های مجازی ارتباط برقرار کنن. در این مرحله افراد میتونن به صورت تلپاتی با ربات‌های خانگی در دنیای واقعی و هوش مصنوعی در دنیاهای مجازی هم ارتباط برقرار کنن. این قابلیت هنوز به پتانسیل کامل خودش نرسیده، اما پیشرفت‌ها با سرعت بالایی در حال انجام هستند. بعضی افراد از جمله سلبریتی‌ها حتی میتونن افکارشون رو به میلیون‌ها نفر منتقل کنن. خیلی‌ها این رو گام منطقی بعدی در تکامل صنعت پادکست میدونن. انسان‌ها با ذهنشون فیلم‌ها، برنامه‌ها و اشیاء سه‌بعدی تولید میکنن. فیلمسازها میتونن با تصور کردن صحنه‌ها در ذهنشون کل صحنه‌های فیلم‌ها و برنامه‌ها رو در عرض چند دقیقه ایجاد کنن. سازندگان بازی‌های ویدیویی هم با استفاده از سیگنال‌های مغزشون اشیاء سه‌بعدی، شخصیت‌ها و کل محیط‌ها رو خلق میکنن. استفاده از اشیاء آماده و فوتورئالیستیک به طور قابل توجهی این فرایند رو تسریع میکنه و هوش مصنوعی میتونه این دارایی‌ها رو به میلیون‌ها روش مختلف سفارشی کنه. خیلی از این دارایی‌ها با استفاده از عکس‌ها و فیلم‌های واقعی از اشیاء دنیای واقعی ایجاد شدن. فیلم‌های بزرگ هالیوودی در کمتر از چند ماه با هزینه‌هایی که کسری از هزینه‌های دهه 2020 هست تولید میشه. بازی‌های ویدیویی عظیم اوپن ورلد یا همون جهانباز مثل بازی‌های مجموعه GTA با سرعتی ساخته میشن که قبلا غیر ممکن بود. دارایی‌های بازی، مودها و محتوای دانلودی برای این بازی‌ها به قدری سریع تولید میشن که هیچ کس نمیتونه با اونها هماهنگ بشه. به خاطر این و دیگر پیشرفت‌ها میزان محتوای ویدیویی و سه‌بعدی در اینترنت میلیون‌ها برابر بیشتر از چیزی خواهد شد که در دهه 2020 وجود داشت. حتی تصاویر و موسیقی هم میتونن در عرض چند دقیقه با ذهنمون ساخته بشن. انسان‌ها میتونن اشیاء رو در بازی‌های ویدیویی با ذهنشون کنترل کنن. این اشیاء شامل هر چیزی در محیط بازی و سلاح‌های بازی میشه. حتی میتونی به صورت ذهنی کاراکترها، آب و هوا و گذر زمان رو در بعضی از بازی‌ها کنترل کنی. شرکت‌های بازیسازی به صورت خلاقانه‌ای از این قابلیت‌ها استفاده می‌کنن. مثلا بازی‌های فوتورئالیستیک جنگ ستارگان بهت اجازه میدن اشیا و کاراکترهای دیگر رو جابجا کنی تا قدرت‌های نیروی جدای رو شبیه سازی کنی. علاوه بر این میتونی با ترفندهای ذهنی جدای حرکات کاراکترهای دشمن رو کنترل کنی تا اونا تهدیدها رو به نفع تو از بین ببرن. تو این مرحله کاراکترهای دشمن هوش در سطح انسان دارن و شخصیت‌های منحصر به فردی دارن. واکنش‌های اونا به این نوع قدرت‌ها معمولاً برای خیلی از گیمرها بسیار سرگرم کننده هست. بازی‌های فرانچایز ماتریکس بهت اجازه میدن به عنوان دوان بازی کنی و اسلحه‌ها رو از دست کاراکترهای دشمن بگیری، در هوا پرواز کنی و باعث بشی زمان به حرکت آهسته در بیاد. و بازی‌های ژانر فانتزی بهت اجازه میدن جادوگرهایی باشی که میتونن با استفاده ذهنی از جادو محیط‌ها و کاراکترهای اطرافشون رو به طور چشمگیری تغییر بدن. این قابلیت‌ها در بازی‌های ویدیویی در دهه‌های آینده به طور قابل توجهی پیشرفته‌تر و دقیق‌تر میشن.
حالا امکان خوندن افکار افراد وجود داره. تو محیط‌های کنترل شده یه نفر که به یه رابط کامپیوتری مغزی وصل شده میتونه به جملات و پاراگراف‌های کامل فکر کنه و این افکار میتونن روی صفحه نمایش کامپیوترهای نزدیکش نمایش داده بشن. این یه پیشرفت بزرگ نسبت به دهه‌های قبله که فقط عبارات ساده قابل خوندن بودن. سازمان‌های جاسوسی دارن با استفاده از این قابلیت توی تست‌های دروغ‌سنجی برای بررسی کارکنان جدید فکر میکنن. ما قادریم رویاهای مردم رو ببینیم. با این رابطهای کامپیوتری مغزی میتونیم به رویاهای مردم نگاه کنیم. حالا وقتی که یکی داره خواب ببینه میتونیم مثل اینکه در حال اتفاق افتادن باشه بهش نگاه کنیم. این یعنی ما میتونیم فعالیت‌های مغزی اون فرد رو ردیابی کنیم و بعد خودمون هم اون رویاها رو ببینیم روی یه صفحه کامپیوتر کنارمون. حتی میتونیم کلماتی که توی خواب میشنوه رو تا حدی شناسایی کنیم. ولی با این حال این تصاویر معمولاً کیفیت پایینی دارن و شاید هم یه مقدار نویز داشته باشن. اما کیفیتش به حدیه که روانشناسا و متخصصای روانپزشکی بتونن از این اطلاعات استفاده کنن و به درمان مشکلات روانی کمک کنن. توی آینده نزدیک هنرمندا، نوآوران و افرادی که فعالیت‌های اجتماعی دارن ممکنه بخوان رویاهاشون رو با میلیون‌ها نفر به اشتراک بذارن تا ایده‌های خلاقانه بیشتری به وجود بیاد. اما با این حال این پیشرفت میتونه راهی باز کنه که سازمان‌ها ازش استفاده کنن و با دستکاری رویاهامون ما رو به شیوه‌های روانی و روحی کنترل کنن. با این رابطه‌های کامپیوتری مغزی معلولیت‌های مختلف در حال درمان شدن هستند. این دستگاه‌ها قادرن از نواحی آسیب دیده از مغز و سیستم عصبی عبور کنند. برای مثال بیمارانی که دچار فلج یا جدا شدگی عضو هستند از این دستگاه‌ها برای کنترل اندام‌های مصنوعی و بازیابی حرکت در نواحی فلج شده از بدنشون استفاده می‌کنند. افرادی که دچار نقص حسی مثل نابینایی و ناشنوایی هستند از این دستگاه‌ها برای انتقال مستقیم اطلاعات بصری یا شنیداری به نواحی مغزی مرتبط با دریافت این اطلاعات استفاده می‌کنند. حتی افرادی که قادر به صحبت کردن نیستند با استفاده از این دستگاه‌ها میتونن از نواحی مغزی که مسئول تولید گفتار هستند عبور کنند. در حال حاضر تحقیقات نشون میده که این دستگاه‌ها میتونن فرایند نوروپلاستیسیته و رشد عصبی رو در نواحی آسیب دیده از مغز تسریع بده. اپ‌های مغزی دارن شروع به درآمدزایی میلیون‌ها دلاری میکنن. این اپ‌های مغزی ویژگی‌های مختلفی ارائه میدن، از ترجمه زبان به صورت لحظه‌ای تا ابزارهای خلاق. چند تا اپ مغزی الان در حال توسعه برای تلپاتی مقدماتی هستند. اپ‌های مغزی حتی برای تقلید داروهای روانی مثل داروهای ضد اضطراب، ضد روانپریشی و تثبیت کننده خلق و خو دارن استفاده میشن. این نوع از اپ‌های مغزی میتونن احساسات و افکار انتخاب شده رو تو کاربرا در زمانهای مخصوصی از روز ایجاد کنن. توی دهه‌های آینده این نوع اپلیکیشن ها قادر به انجام کارهایی خواهند بود که میتونه جامعه رو متحول کنه.